ما با ذکر خدا، با اسم خدا پیش بردیم و نماز بالاترین ذکر خداست. اگر در نماز کوتاهی بشد، هر کس بگه خب من خودم تنهایی میرم تو خونم میخونم، خیر، نماز رو تو جماعت بخونید، اجتماع باید باشد، مساجد رو پر کنید. اینا از مساجد میترسند، اینا بیخی گوش شما میگن که آخوند که ازش کاری نمیاد، مسجد میرید چه کنید، خودمون میریم برانجا نماز میخونیم. نماز نمیخوان بخونن، میخوان نماز را بشکنند، نماز میخونند. با این نمازهایی که در مسجد ها میرن و نمیگذارند که مسلمانان نماز درست خودشون را بخونن، با این نماز ها میخوان نماز را بشکنند. اینا از مسجد میترسند. من تکلیفم رو باید ادا کنم، به شما بگم شما دانشگاهی ها، شما دانشجوی ها، همه تو مساجد رو برید پر کنید. سنگر هست اینجا، سنگرها رو باید پر کرد. محراب بهش میگن، یعنی اونجایی که حرب ازش شروع میشه، محل حرب. امروز از همه روزها برای ما، یعنی امروز مقصود این وقت است، این عصر است، از همه وقت برای ما حساس تر است، برای اینکه همه چیز درست شده است و شیطان ها از اطراف میخوان حالا که همه چیز درست شده و مایوس شدن، نگذارن اجرا بشد کارها. اینجا مرکز مقاومت است.